سلام علیکم. چطورید عزیزای من؟ خوبین، خوشین، سلامتین، با آکوزاتیو چک کار کردید؟ خوب یادش گرفتین؟ هر جا سوال داشتین تو کامنت ها از من بپرسینم. فقط دیدن ویدیوها کافی نیست، کتاب کارتون رو هم خوب و کامل حل بکنید و که مطلب براتون خوب جا بیفته و ویدیوها لازمه 100 و قطع هر جایی هستش که دارید آلمانی یاد میگیرید، چه کلاس خصوصی میرید، چه کلاس عمومی میرید، چه آنلاین میرید، چه هر جا میرید، چه خودخوان میخونید، باید این ویدیوها رو ببینید تا گرامرش براتون جا بیفته و به دوستاتون هم شیر بکنید که اونها هم به دوستاتون هم ارسال بکنید که اونها هم بتونن از این آموزش ها استفاده بکنن. بدون فوت وقت میریم سراغ مبحث داتیو. جلسه قبلی راجع به آکوزاتیو صحبت کردیم با هم دیگه و خیلی خوب کامل فیتیلش رو پیچیدیم و نسخهش رو پیچیدیم. فیتیله رو چی میگن؟ سوزوندیم نسخهش رو پیچیدیم و امروز میخوایم این کار رو با داتیو بکنیم. فدای چشمای زیباتون بشم. ضرب المثل امروز هم در رابطه با چیه؟ در رابطه با مبحث داتیو هست، چون توش داتیو داره. میگه wer im Glashaus sitzt soll nicht mit Steinen werfen. کسی که تو خونه شیشه‌ای نشسته نباید سنگا رو پرتاب کنه. چرا؟ چون اول به خودش میخوره. در حقیقت داره میگه که اول خودت رو دریاب. اول خودت رو دریاب. این هم از این و باز هم به تصویر کشیدم کسی که در خانه شیشه ای نشسته، این نشسته صندلیه، این نشسته اینجا، این سنگه، داره پرتاب میکنه، میخوره به این. آقا تهش زدی شیکوندی 4 تا خورده شیشه، این که همینجوریش ناراحته. چی کار این داری؟ به زندگی خودت و بدبختی خودت بچسب. چرا بدبختی اصلا به اهداف خودت بچسب؟ ما ایرانی‌ها عادت کردیم که کلاً راجع به مشکلات حرف بزنیم، به هم میرسیم تا ثابت نکنیم یکیمون بدبخت تره. اون میگیم تو مثلا 2 ساعت نمیتونی بخوابی، من مثلا 3 ساعت نمیتونم بخوابم. تو انقدر وام میدی، قسط میدی، چی فکر کردی؟ من فقط انقدر دارم اینجوری میکنم. برای راجع به بدبختیامون صحبت میکنیم، در صورتی که و انرژیش برمیگرده دیگه. راجع به اهدافمون، راجع به موفقیتامون با هم دیگه تعریف بکنیم. به خاطر همین اصلا میخوره به این اصلا به یه ورشه. خب کسی که آسیب میبینه خودتی، خونه خودت مشکل دار میشه، بعد دوباره شیشه بخرید، داستان داری. به خودت بپرداز، خودت رو با خودت رقابت بکن، خودت پیشرفت بکنی و اون موقع است که هرچی بالاتر بری حتی به بقیه هم خیرت و سودت میرسه. بریم سراغ درسمون. چرا داتیو داشت تو این جمله؟ ایم داتیو هستش، یعنی این گلاس هاوس داتیو شده. عزیزان این دم خلاصش میشه ایم. آلمانی‌ها این کار رو میکنن، پس هر جا ایم دیدید این دمه. الان خود این دم چیه؟ قراره با هم دیگه بخونیم. بریم پایین تر ببینیم داتیو چیه. عزیزان من فداتون بشم، قربون زیباییاتون بشم، لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. داتیو بخوام تبدیل شده یا فارسیش رو بگم، معادل فارسیش رو بگم، میشه متمم. اوکی، متمم رو من در زبان فارسی از کجا پیدا می‌کردم؟ با حروف اضافه از، به، با، برای. اوکی، از، به، با و برای. حالا توجه بکنید، تا اینجا یاد گرفتم. اصلا قراره، یعنی میدونم فارسی چجوریه ها، داتیوش رو که هنوز یاد نگرفتم. حالا من میخوام پیدا بکنم، اول از همه میخوام بهتون اینجوری بگم که آرتیکل ها چه تغییری میکنن در زبان آلمانی در گرامر داتیو و بعدش میریم سراغ داتیو سازها و همه چی رو براتون میریزم رو داریه. در حالت نومیناتیو حالت چیه ما بود؟ حالت عادی ما بود. آرتیکل هامون اینجوریه: در و داس و دی و دی. حالت های اون بشتیم آرتیکلش چی بود؟ این بود. برای حالت خنثی این بود و برای حالت مؤنث آینه بود. حالت جمع داره؟ نداره که. میتونی بگی یک درخت ها، نمیتونیم بگیم، پس حالت پلوغال آین نداره. در حالت داتیو با هم بریم ببینیم که چه بلایی سر اینها میآید. در حالت داتیو عزیزان من، در تبدیل می شود به دم.
das تبدیل می شود به dem. die تبدیل می شود به der. الان پشماتون ریخته میدونم. die پلوغال تبدیل می شود به den. ein تبدیل می شود به einem که سخته نمیشه اون دوتا را آورد، میشه einem. به همین شکل دوباره ein برای خنثی میشه einem. einer سخته یه ا میذارم دوباره میشه einer. ار در آخرش میشه einer. اینم هست. پس با هم یاد گرفتیم که الان آرتیکل های بشتیمت و اون بشتیمت در حالت داتیو به چه شکلی تبدیل میشن که پشماتون ریخته. الان میگی بابا خب آقا قبول، اصلا دم متفاوته، ولی خب خونسام دم میشه آخه. اصلا اینو سگ خورد. خب این در شده. مگه در برای حالت نومیناتیو مذکر عادی نبود؟ من چه خاکی تو سرم بریزم بچه ها. کاملا حق با شماست. اول از همه شما تصمیم گرفتین زبان آلمانی بخونید، تبریک میگم بهتون. دوم اینه که همینه که هست. سومیش نگران نباشید، با هم قرار بخونیم، خیلی راحته. اصلا انقدر گرامرای خفن دارین جلوتر که این کمترین مشکله. اینه کمترین عددی نیست در حقیقت. نگران نباشید، همین جلسه قرار با هم یاد بگیریم خوب و خفن. عزیزان من، دم دم در دن einem einer. اینا تبدیل هاشونه. الان از کجا بفهمیم که یا خدا چی شده؟ اول از همه خب شما آرتیکل ها رو دارید حفظ میکنید، میدونید که مؤنث چیه، شتات آرتیکلش دیه. پس اگر داتیو شد میشه در. پس اگه تو یه جمله در شده بود، آینا اومده بود یا شده بود در شتات، قطعا نقشش داتیو بوده. درست؟ این تا اینجا تکلیفشو داریم دیگه. پس اگر اومد مشخصه که چیکار باید بکنیم. حالا الان نکته‌ای که دقیقاً عینش رو من در حالت آکوزاتیو گفتم، ما چه زمانی با رنگ آبی، نه با رنگ قرمز بنویسم، ما چه زمانی در جمله‌مون میتونیم داتیو داشته باشیم؟ چه زمانی میتونیم داتیو داشته باشیم؟ یک، فعلمون داتیو ساز باشد. فعل داتیو ساز. دومی، حرف اضافه داتیو ساز. فعل داتیو ساز، حرف اضافه داتیو ساز. خب خیلی مهمن. ما این مواقع می توانیم در جمله‌مون داتیو داشته باشیم. خارج از این دوتا حالت نیست. خانم آقا اگر که فعل داتیو ساز باشه این بلاها سرشون میاد. یه نکته هم بهتون بگم، بذارید یه دونه فلش بک بزنیم فعلا به اینجا. عزیزان من، در حالت داتیو برای حالت جمع، خب یعنی این دی پلوغال میاد در حالت داتیو که میشه دن، اسم بعد از خودش هم یک ان میگیرد. به این عمل در زبان آلمانی میگیم اندکنلاسیون، یعنی یه ان بی خود گرفته. من در تدریسا میگم ان بی خود. مثلا میگم کیند میشه بچه، خب داس کیند. پلوغالش بخوایم بکنیم میشه کیندا، خب دی کیندا. الان اینو بخوام داتیو کنم میشه دن کیندرن. میبینی یه ان گرفت آخرش، توی زبان آلمانیه دیگه، برای گفتنش خوشگل تره، فقط همین. این اندکنلاسیون تو آکوزاتیو مذکر هم هست، خب ولی الان سطحتون نیست، الان قرار نیست دغدغتون این باشه. در ادامه تو آدو باهاش برخورد خواهید کرد، اون موقع یاد میگیرید. یهو یه چیزی میبینید خب در مذکر دن شده، آخرش انم گرفته، خود ظاهرش رو نگاه کنی میگی این پلوغال دیگه، پلوغال داتیو دیگه اصلا، چون دن شده و ان داره آخرش. ولی خب نه،
اون هم دکلیناسیون تو شرایط مختلف براش اتفاق میفته، ولی خیلی وسیع نیستش، محدوده و نیازی نیستش که تدریس بشه، باید برخورد کنید باهاش. پس اینجور چیزا هم هست در زبان آلمانی. پس این دن یه ان بعد از خودش میگیره. این رو یادم رفته بود که گفتم بهتون بگم. برگردیم سراغ جملاتمون، جملات داتیو شده که چه زمانی داتیو میشن چه زمانی داتیو نمیشن. عزیزان من، اولیش که فعل هاست. یک فعل اگر داتیو ساز باشد مسلما ما داتیو خواهیم داشت. مثل چی؟ مثل، بذار افعال داتیو ساز رو براتون بنویسم. مثل helfen. Ich helfe dir. اون دیا داتیو شده یه دو هستش که حالا بخوام یه جمله معمولی با helfen بنویسم که فعلا اون رو نخوندید، مثلا میشه که hilft، بگیم کیو کمک کرد؟ dem Schüler. hilft dem Schüler میشه او به دانش آموز کمک میکند. شولا چیه؟ دانش آموز مذکره. در حالت عادی چیه؟ در هستش آرتیکلش، درسته؟ ولی چون فعل هلفن آمده میاد و داتیو میشه و میشه دم شولا. او به دانش آموز، میبینی تو ترجمه‌اش هم به میاری، از به با برای متمم میساخت دیگه. ولی میگم همیشه رو ترجمه اتکا نکنید، سعی کنید حفظش بکنید، چون در ادامه مثال میزنم که چیز داتیو تو ترجمه مشخص نیست، ولی خب شما باید چیز بیارید، داتیو بیارید براش. اینم از این. فعل دیگه که بخوام بگم دانکن هستش، تشکر کردن. عزیزان یه دنکن داریم یه دانکن داریم. دانکن از دانکه میاد دیگه، یعنی ممنونم. دنکن یعنی فکر کردن. خب پس این دوتا رو هم مشخص بکنید. مثلا میتونید بگید دانکه خیلی مشخصه دیگه، یعنی ممنونم. مثلا چه می‌دونم هلن هی تشکر میکرد، هی میگفت هله دان هله یه دانه. اون یعنی هی میگفت مرسی مرسی. ولی دنکن یعنی فکر کردن. این دوتا رو اصلا تمیز کنید. بعدی گفالن. یه نکته بگم، اکثر فعل ها بیشتر، یعنی میتونم بگم 90% فعل هایی که اولشون گ دارن داتیو سازن. ذاتش خود فعل اولش گ داره، داتیو سازه. پسن یعنی اندازه بودن. فعل دیگه ای بگم که گ داشته باشه، گهورن، متعلق بودن به کسی. غذا خوشمزه بود، چی میگید؟ تشکر میکنید، میگید das schmeckt mir. schmecken. glauben. باور داشتن. folgen. دیگه چی؟ antworten. تمام. اینم از این. همین فعل ها. هلفن مهمه، دانکن مهمه، گفالن، پاسن، گهورن مهمه، شمکن. گلاوبن باور داشتن. مثلا با گلاوبن میگه که ich glaube dem Mann nicht، من به اون مرد اعتماد ندارم، باور ندارم، اون مرد رو باور نمی کنم. بعد برای هلفن گفتم هلفتم شولا. برای دانکن میگه ich danke meinem Freund، من از دوستم تشکر میکنم. meinem Freund ضمیر ملکی هستش، میخونیم با هم همشون رو. ich danke مثلا اینجوری بگی ich danke dem Mann، من از اون مرد تشکر میکنم. gefallen مورد پسند بودن، پسندیدن. das Buch gefällt der Lehrerin. das Buch gefällt der Lehrerin مورد پسند اون معلم خانوم هست، به خاطر همین der Lehrerin شده. passen der Mantel passt dem Mann، اون پالتوه به آقای میاد.
gehören, das Auto gehört meiner Schwester. اون اتومبیل متعلق به شوستای من هستش. شمکن گفتم das schmeckt mir مورد طبع من بود، مورد پسند من بود. و antworten sie antwortet dem Kunden، اون به مشتری ها پاسخ داد. بله، مشتری در زبان آلمانی میشه کونده. بی تربیتم خودتونید، جهنم میبینمتون. واقعا میشه این دیگه. هیچ وقت تو آلمان وارد هیچ فروشگاهی نشید. خب این هم افعال داتیو ساز بود. این هم افعال داتیو ساز بود که در این مواقع ما چی باید بیاریم؟ باید داتیو بیاریم. یعنی داتیو داریم تو جملمون. بحث متمم و اینا شد. تو همین فعلایی که اینجا هستش مثلا من خب فولگن چی میشه عزیزان؟ فولگن معنیش میشه دنبال کردن. مثلا میگی که der Hund folgt seinem Besitzer. Besitzer میشه صاحب، میشه سگ صاحبش رو دنبال میکنه. سگ صاحبش را دنبال میکنه. چی شد؟ اصلا خیلی تابلوه که مفعول داریم تو ترجمه فارسی. صاحبش را دنبال میکند. درسته؟ پس دیدی از روی ترجمه نمیشه اعتماد کرد به چیزا. واسه همینه که دارم میگم حفظ کنید. پس زیاد نیستش که ببینید من 10 تا فعل تو اکوزاتیو بهتون گفتم. چند تا فعل اینجا؟ یه دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا، 8 تا، 9 تا هم اینجا بهتون گفتم. کلا چند تا شد؟ 19 تا شد. تو یه روز میشه حفظ کرد. سختته؟ تو 2 روز حفظ کن. آقا روزی چه 9 تا حفظ کن. حالا یه روز 10 تا، یه روز 9 تا. تو یک هفته حفظ کن، ولی بکن یعنی خیال خودت راحت کن. قال قضیه رو بکن. باشه عزیزای من، قربونت بشم. پس از روی ترجمه بخوای پیش بری اشتباهه. نمیشه اعتماد کرد به ترجمه، چون دیدید دیگه همین الان آنلاین براتون من مثالش رو گفتم. بریم سراغ حروف اضافه ای که داتیو میسازند. چه حروف اضافه ای داریم که داتیو میسازند؟ با رنگ نارنجی. عزیزان من حروف اضافه ای که داتیو میسازن اینجوری میکنم: aus, bei, mit، دیگه چی؟ nach، دیگه seit، von، zu، gegenüber. چی نوشتم؟ اینجا می نویسم gegenüber، یعنی روبرویه. عزیزان من اینها 100 داتیو سازن. اینها 100 داتیو ساز هستن. بیاد داتیو میسازه. Ich komme aus dem Iran قبلا میگفتید. آره، ولی دیگه آرتیکل ایران حذف شده. به مدرستون هم بگید هومن گفتش که ایران آرتیکلش حذف شده در جوامع جدید. و چه جمله‌ای گفت در جوامع جدید، در عصر اخیر. بازم شروبر گفتم اخیراً حذف شده. آقا اخیراً هم که میگم 3 سالی میشه، 2 سالی میشه، 3 سالی میشه دیگه. ایران رو بدون آرتیکل میگن. ما با کلاس شدیم دیگه ها. آرتیکل نداره ایران. پس کافیه بگید که ich komme aus Iran. دیگه نمیخواد بگید ich komme aus dem Iran. آرتیکل ایران حذف شد. مثلا میگید که برای بای مثال بزنم، میگید که er wohnt bei seinem Freund. اون پیش دوست پسرش زندگی میکنه. ich fahre mit dem Auto. من توسط اتومبیل میرم. آوتو چی آرتیکلش؟ das هستش. das Auto. ich fahre mit dem Auto. چرا das میاد تبدیل به dem میشه؟ ich fahre mit dem Auto. این هم تبدیل این جمله هستش. یا مثلا زیگه تو یا اوما، او به سمت مادر بزرگش داره میره. تو یا اوما. مثالی که بخوام همونجا آنلاین براتون بزنم همین تو رو داشته باشید که در ادامه اون 2 حالتی ها رو الان میخوام بگم با این توه کار دارم، مثالم براتون میزنم. خب اینم از این عزیزان.
اینم حروف اضافه داتیو ساز، قطع 100 داتیو میسازن. این یکی هم که فعل داتیو ساز هستش. الان بیاین حالت سوم با این چند رنگیه می نویسم. حالت حروف اضافه دو حالتی، این در حقیقت میاد اینجا میشه 2,1. اینو باید چطور بگم؟ چند تا حرف اضافه داریم که بستگی دارن. اینا رو تو آکوزاتیو گفتم، همونا رو میخوام اینجا برات بنویسم. آن، auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, bei, die, zwischen، یعنی بینه. اینها دو حالتی هن، هم میتونن آکوزاتیو باشن، هم میتونن داتیو باشند. هم آکوزاتیو میتونن باشن، هم داتیو میتونن باشن. چه زمانی آکوزاتیو هن، چه زمانی داتیو هن. دوباره همون نکته رو اینجا برات می نویسم. اگر سوال پرسیدی و جوابت و بود، یعنی ساکن بود فعلت، خب داتیوه. اگر سوال پرسیدی وهین، یعنی به کجا، اصلا تو وهین یک حرکتی هست، حرکتی بود، در نتیجه چیه؟ آکوزاتیو. که آکوزاتیو رو جلسه قبلی خوندیم. عزیزان به دوستاتون هم شیر کنید ویدیو رو که اونها هم استفاده بکنن. همین الان هم یه لایک بکن و یه چک کن ببین سابسکرایب کردی. 49%، یعنی آمار اخیر که نگاه کردم 49% کسایی که ویدیوها رو دارن دنبال میکنن کانال رو سابسکرایب نکردن. وهین پس حرکتی آکوزاتیوه که اینو جلسه قبلی خوندیم. اگر که ندیدید ویدئوی قبلی رو در مبحث آکوزاتیو تو چنل هم سرچ بکنید براتون میاره، میتونید پیداش بکنید. و که ساکن بود فعل داتیو میشه. پس سوال میپرسی از جملت، آقا وهین اگه جواب داشت پس آکوزاتیو داریم، مفعول داری توش. اگه جواب نداد میری و رو میپرسی، میبینی و جواب میده جملم، پس من در جملم داتیو دارم و اون جوابت هم خب داتیو تو خواهد بود دیگه. در این شرایط مثال همونجا زدم براتون، مثال زدم بهتون که گفتم ich bin این چیزها قلم خورده. ich bin in dem Park. مثال آکوزاتیوش رو میگم ich gehe in den Park. ببینید عزیزان من، ich bin in dem Park. سوال میپرسم از جملم، الان مثلا نمیدونم مثلا چی به چیه. سوال میپرسم از جملم، میگم wo bin ich، کجا من. wo یعنی کجا، wohin یعنی به کجا. اصلا تو خودش هم یک حرکتی هست دیگه. جواب داد پس داتیو داری. پس کار اول، اصلا این جمله دیدی، خب یه جمله آلمانی گذاشتن جلوت، اول چی کار میکنی؟ میری حرف اضافهش رو پیدا میکنی. حرف اضافهش اگه از اینا بود قطعا داتیوه. اگر از اینا بود میری سراغ فعل ببینی حرکتیه یا نه. فعلت بودن، ساکنی، جایی هستی دیگه، تمام. پس اسم بعد از این نقش دستوریش داتیو خواهد بود. به خاطر همین میشه این دم پارک که من این اجازه رو دارم این دم رو به شکل خلاصه بنویسم. آلمانیا این کار رو میکنن. از جمله بعدی، جمله اینو میگم و بینش، اصلا جای خاصی نیستم، من در حرکتم. وهین بپرسی همون سوالو جواب میده بهت. کجا داری میری؟ به پارک دارم میرم. پس نقشه دستوری بعد از حرف اضافه این آکوزاتیو خواهد بود دیگه. اینجا اینو نمیتونی مثلا این بنویسی، نداری مثلا اینجور چیز، اینو باید این دن بنویسی، ولی این دم رو میتونی به شکل خلاصه این بنویسی. پس این تفاوت اینجاست که ما چه زمانی آکوزاتیو داریم، چه زمانی داتیو داریم در این دو حالتی ها. نکته که میخواستم بهتون بگم، ببینید عزیزان، این یه مثال بذار با این چیز
یه مثال دیگه اینجا بنویسم، اینجوری قشنگ مطلبش براتون جا بیفته. ببینید با یه رنگ تیره بنویسم بهتر دیده شه. ببینید قربونتون بشم، مثال می نویسم مثلا زی get to، بذار ایغا ننویسم، بنویسم مثلا در اوما چی میشه؟ میشه مادر بزرگ. این جمله چی میشه؟ میشه اون داره به مادر بزرگش میره، یعنی داره میره پیش مادر بزرگش. عزیزای من، اشتباه رایجی که بچه ها میکنن، میگن خب داره میره حرکت میکنه پس حرکتیه، پس این اوما آکوزاتیو خواهد شد، پس میشه تو دی اوما مؤنث دیگه. ولی ببین در اوماه، اصلا قاعده‌ای که شما گفتی برقرار نیست. من چه زمانی حرکتی بودن فعلا برام مهم بود؟ فقط زمانی مهم بود که حرف اضافم اینها باشه. عزیز من، تو جز قطع صد داتیو سازاست، پس تو دیدی درست حرکتیه ولی قاعده اصلا اولت برقرار نیست. حرکتی قطعا اسم بعد از خودش داتیو میشه. پس شما نمیری همون ابتدا فعلو ببینی ساکنه اینو آکوزاتیو یا داتیوش بکنی. حرکتی بود آکوزاتیو کنی، ثابت بود داتیوش بکنی. شما اول میری سراغ حرف اضافت. جزء صدها بود، 100 آکوزاتیو بود، 100 داتیو بود که خب تکلیف مشخصه. اگر جزء اون دو حالتی ها بود، جزء این رنگین کمانی ها بود، میری سراغ فعلت ببینی فعلت ثابته یا حرکتی که مشخص میشه نقش دستوری اسم بعد از خودش. حرف اضافه هم که زورش فقط به اسم بعد از خودش میرسید دیگه، که میفهمی نقش دستوری این اسم الان داتیوه، این اسم میفهمی اینجا آکوزاتیوه. امیدوارم که خوب تونسته باشم برسونم بهتون و مطلب براتون خوب جا افتاده بوده باشه. اینم از حروف اضافه که ما این مواقع اینجور چیزا داریم. بعد با این حروف اضافه بخوام براتون مثال بگم، مثلا فعل لیگن یعنی خودش قرار داره، مثلا میگم das Buch liegt auf dem Tisch، روی میز قرار داره. درسته؟ این حروف اضافه ای که با همینجا خوندیم با آف مثال بزنم براتون. یا مثلا der Hund schläft unter dem Stuhl، سگ زیر صندلی خوابیده. Die Lampe hängt über dem Bett، لامپ بالای اون تخت چیه؟ آویزونه. این هم از این. خب اینا رو هم با هم خوندیم و اینها رو هم خوب و قشنگ و خفن با هم یاد گرفتیم که آکوزاتیو چی جوریه و ببخشید داتیو تا اینجا چی بوده. پس یکی از مهمترین کارهایی که شما در کلن زبان آلمانی باید بکنید تحلیل جمله است. جمله رو گرفتین باید تحلیلش بکنید. الان ما فهمیدیم که فعل هامون چه جوریان و اینها، و از روی ترجمه هم متوجه شدیم که نمیشه اعتماد کرد. ممکنه که ترجمه در فارسی چه میدونم مفعول داشته باشه ولی داتیو باشه جملهمون، یا در ترجمه داتیو باشه ولی خب آکوزاتیو داشته باشیم، که اینا رو با هم دیگه یاد گرفتیم. به خاطر همین من 19 تا بهتون فعل دادم، گفتم اینا رو جز حتی آیه حفظ بکن. آدوت هم ساپورت میکنه، تازه آدو هم چند تا بهش اضافه میشه. اینم از این. کلی هم مثال زدیم با هم دیگه، همه این مثالا رو خوندیم یاد گرفتیم. این خلاصه درسمون، این مسیر درسمون بود که اینجوری اومدیم و رسیدیم به اینجا و فهمیدیم که چه زمانی باید بریم سراغ فعل و حروف اضافه چه نقشی در جمله دارن. کتاب کارتون رو حتما حل بکنید، قسمت داتیو و اینها رو. یادتون نره که آلمانی زبان بسیار فراریه، شما هر روز باید درگیر باشید، مرور کنید. اینو امروز یاد گرفتید، فردا مرورش نکنید، پس فردا فراموش کردید. تو برنامه‌تون برای خودتون ببین کل ویدیو تا اینجا شده نیم ساعت، 29 دقیقه و 2 ثانیه است من دارم تدریس میکنم. شما نیم ساعت تو هفته پلن بریز برای خودت، بگو خب من داتیو میخوام مرور کنم، بزن ویدیو رو ببین، مجدد مرور بکن، به دوستاتونم بچه‌ها ارسال بکنید، بقیه هم بتونن استفاده بکنن. کسایی که تازه اومدید، چنل قبلی با بیشتر از 6K و 3 سال زحمتی که کشیده بودم براش متاسفانه بند شد و به خاطر شکایت انتشارات کتابی که دارم تدریسش میکنم و من دارم از صفر شروع کردم مجددا و به حمایت شما نیاز دارم. تو چنل های تلگرامی یا جای دیگه ارسال بکنید. اگر چنلی دارید تو یوتیوب، تو اینستاگرام، صفحه‌ای دارید اونجا انتشار بدید و بقیه هم استفاده بکنن. چنل هم
پیشرفت بکنه و من هم با انرژی بیشتری تدریس بکنم خدمتتون. جلسه بعدی قراره بریم سراغ ضمایرمون در حالت آکوزاتیوی و داتیوی که شامل ضمایر عادیمون و ضمایر ملکیمون خواهد بود که کامل یه پکیج خدمتتون ارائه میدم که خیلی راحت. مثلا ضمیر ملکی میشه ماین، مال من، و ضمیر عادی که میشه ایش و دو. اینا رو همه رو با هم میخونیم در حالت نومیناتیو، در حالت آکوزاتیو و در حالت داتیوشون. هر کدومم اینها دیگه یک کلیدی دارن که بهتون اون کد رو خواهم داد که خیلی خوب و خفن یادشون بگیرید. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره، میدونید که خیلی دوستتون دارم، خیلی مخلصم. تا ویدئوی بعدی قرارمون همینجا